خب سلام عرض می کنم به اونهایی که امشب این برنامه زنده فیسبوکی و زوم ما رو می بینن. من زیاد رود درازی نمی کنم. 4-5 تا غزل از نزاری قوستانی رو براتون میخوام بخوانم و نکته ای که در ابتدا میخوام خدمتون عرض کنم این است که برخلاف تصور رایج یا این افسانه ای که در ذهن مردم شکل گرفته درباره شب یلدا، پیشینیان ما اساسا به شب یلدا به دید مثبت نگاه نمی کردن. یعنی شب یلدا رو به هم تبریک نمی گفتن، برخلاف کسانی که امروز شب یلدا رو به هم تبریک میگن. تصمیم گرفتم یه چند تا غزل از نزاری قوستانی رو براتون بخونم. دوره نزاری میدونید کما بیش هم دوره سعدی است، اواخر قرن ششم، اوایل قرن هفتم اواخر قرن هفتم و اوایل قرن هشتم هجری است. غزل ها رو بدون هیچ گونه مقدمه و هیچ توضیح برای شما خواهم خواند، فقط میخوام که دقت کنید به استفاده ای که نزاری از شب یلدا در این اشعار میکنه، که بدونید که این تصور مبارک بودن یا خجسته بودن یلدا یه تصور به نسبت متأخرتری است. یعنی در ادب فارسی در دورانهای پیشین شب یلدا خیلی چیز فرخنده و مبارکی به خودی خود نبوده. غزل اول این است: عشق پیدا می کند تنها مرا، عشق پیدا می کند تنها مرا، یار بر در می زند عذرا مرا. عقل کو تا از جنونم واخرد، وارهاند زین همه سودا مرا. عشق اگر سودا نکردی بر سرم، عقل کی بگذاشتی تنها مرا. مصلحت اندیش من در دست عشق، کاش کی بگذاشتی حالا مرا. عاقبت روزی ببیند در مراد، چشم شب بیدار خون پالا مرا. گویا هر دم به دم در می کشند تیر شبهای نهنگ آسا مرا. صبر اگر بگریزد از من عیب نیست، عشق می آرد به سر غوغا مرا. عقل مسکین از جهان شد بر کنار، کاش کی کاش بودی طاقت او را مرا. تا کی از جور ملامتگر که کرد در میان انجمن رسوا مرا. قسمت من بین و قسمت من بین و روزی رقیب، روز عید او را شب یلدا مرا. با حبیبم گفته بود استان لعیم، بیش از این طاقت نماند اینجا مرا. از درون شهر و درگاه حرم، یا نزاری را برون بر یا مرا. دشمنم را خود غرض این است و بس، تا زوامق افکند از را مرا. مرا به دیدن تو اشتیاق چندان است، که تشنه را به بیابان به آب حیوان است. چنان به ذکر تو مشغول خاطرم شب و روز، که ورد نام تو بالای حرز ایمان است. مگر تو یوسف گمگشته ای و من یعقوب، که کل کنج کلبه من بی تو بیت احزان است. ز رستخیز قیامت کسی خبر دارد، که تا به روز شبی در عذاب هجران است. اگر به چاه درم با تو در گلستانم، وگر به باغ روم بی تو همچون زندان است. شب وصال تو بوده است گویا شب قدر، ولی چو قدر بنشناختم چه درمان است. به خواب زلف تو گفتم مگر توانم دید، خیال میپزم این خواب هم پریشان است. کدام خواب که گر بر حریر میخسبم، به زیر و پهلوی من نشتر مغیلان است. مگر خود این شب یلدا به روز دانم برد، کدام یلدا این شب هزار چندان است. هر آن که داغ جدایی ندید، پندارد که این مفارقت از دوست کردن آسان است. چو حلقه بر در جانان زنند و بگشایند، به اعتقاد نزاری در بهشت آن است. اجازت است
اجازت است که افسرده احتراز کند، حدیث سوخته با اندرون سوزان است. غمزه شوخ تو شیرین حرکاتی دارد، کشته هر مژه فرهاد صفاتی دارد. در خور طوطی جان در چمن باغ جمال چشمه در خور طوطی جان در چمن باغ جمال چشمه خضر لبت تازه نباتی دارد. بوسه ای گر بدهی خیر بود، باز مزن، این فقیری ز تو امید زکاتی دارد. خازن وصل بگو تا بدهد داد دلم، که ز دیوان ازل بر تو براتی دارد. بی تو بنشستن و خاطر ز تو باز آوردن کار آن است، کار آن است که صبری و ثباتی دارد. خواب در دیده پرخون دلش کی گنجد، هر که بر چهره ز هر چشم فراتی دارد. هم به صبر از شب یلدای فراقت روزی دل مهنت کشم امید نجاتی دارد. صبر بی طاقتم از پای در آمد، نی نی شادی غم که قدومش برکاتی دارد. عقل و هوش و دل و دین در سر زلفت کردم، گو بفرمای دیگر گر خدماتی دارد. از زبان من اگر گوش کنی باد صبا، با تو یک لحظه به خلوت کلماتی دارد. از دهان تو سخن گفت نزاری، چه عجب که حدیثش چو دهان تو حیاتی دارد. چشم بر راه هم که جانان کی رسد، یا چمن با چمن سر و خرامان کی رسد. نافه آهوی چین کی آورند، و سبا مرغ سلیمان کی رسد. هر دمم از عشق صفرا می کند، درد این سودا به درمان کی رسد. این معما را به می باید گشاد، تا مراد بینوایان کی رسد. یارب این باد از گلستان کی وزد، یارب این سیب از سپاهان کی رسد. کی به ما آید نسیم زنده رود، پیک صبح از باغ کاران کی رسد. از عراق آید نمیدانم نسیم، یا از اطراف خراسان کی رسد. از ختن یا از خطا یا از تتار، تحفه یاری ز ترکان کی رسد. گرچه دوراندیشم و باریک بین، وهم من در وصف ایشان کی رسد. کی بشارت نامه روز آورند، وین شب یلدا به پایان کی رسد. او که گفتانم که فریادت رسم، ز اشتغال خیش با آن کی رسد. غبغب و زلفی عجب دیدم به خواب، تا به من آن گوی و چوگان کی رسد. هان نزاری همچنان میگوی باز، چشم بر راه هم که جانان کی رسد. و این غزل آخر است. اگر هیچان پدی رخ را دمی پروای ما بودی، سر گردون گردن کش به زیر پای ما بودی. وگر چون خضر ره دادی به آب زندگانی به آب وگر چون خضر ره دادی به آب زندگی زندگی ما را، همیشه سبزه خطش تماشا جای ما بودی. اگر در حسن گفتندی که ممتاز است در عالم، به هر سرنامه بر عنوان بت رعنای ما بودی. اگر در حسن گفتندی که ممتاز است در عالم، به هر سرنامه بر عنوان بت رعنای ما بودی. ملامت گوی کی بودی چون این افتاده در شنعت، بخاری در دماغ او گر از سودای ما بودی. دوباره کی بودی حاجت به حشر عامیان ما را، دوباره کی بودی حاجت به حشر عامیان ما را. اگر روز قیامت هم شب یلدای ما بودی. خردمندان ندانستند مجنون راز خود بینی، اگر بودی چو او مستی هم از صحبای ما بودی. ملک گر هیچ یارستی به خلوت جای ما آمد،
دمی از پای ننشستی قدح پیمای ما بودی، دریغا این همه رفعت که ما را هست در رتبت، چه بودی گر قبای عشق بر بالای ما بودی. اگر بر شمع ما کردی تحتک همچو پروانه، نزاری کی چنین در عشق ناپروای ما بودی. خب این چند غزلی که برای شما خوندم، اگر یک بار دیگه با دقت این غزلیات رو گوش بدید، میبینید که در هیچ کدام از اینها اشاره به یلدا به عنوان شب مثبتی نشده. یلدا شب تاریکی است، یلدا شب دراز است، یلدا کنایه است از فراق، یلدا کنایه است از ظلمت، که شاعر ما همیشه آبروی آرزوی تمام شدن، به سر آمدن، از بین رفتن، ریشه‌کن شدن این شب رو دارد و هیچ وقت تصویر مثبتی نداره. یکی از تشبیهات و استعاره هایی که در شعر فارسی عمدتاً به کار رفته است برای اشاره به شب یلدا به عنوان چیزی است منفی. این بیت ناصر خسرو رو هم همیشه میشه پیش چشم آورد که موقعی که ناصر خسرو به شب قدر اشاره میکند، این تقابل شب قدر و شب یلدا در ذهن ناصر خسرو چیز تأمل برانگیزی است که میگوید که شما به قندیل فروزی تو به مسجد به شب قدر، مسجد شده چون روز و دلت چون شب یلدا. این نکته خیلی ظریفی است که این شب یلدا، وقتی میگه دلت چون شب یلدا، یعنی دل شما رو ظلمت و تاریکی گرفته، هیچ نوری درش نیست، شما این ظلمت رو باید بزدایید از این دل تا به این نور برسید. از یه طرف ما شب قدر داریم، از یه طرف شب یلدا. حالا یه وقتایی شب یلدا میتونه در شب قدر واقع بشه. خب من وعده کرده بودم که روی درازی نکنم، سخنم رو همینجا به پایان میبرم. یعنی در واقع این چند تا غزلی که از نزاری خوندم، این تصویری هم که پشت سر من میبینی تصویر مقبره حکیم نزاری است در بیرجند. من در بیرجند نیستم، در لندن هستم. شب همگی خوش، ان شاءالله که شب یلداتون کوتاه بشه، شب تاریکی، شب ظلمت، شب فراق، شب مسکنت، شب بیچارگی ما ایرانیان هم رو به انتها و رو به کوتاهی برود.